ليش والله ليش تو کیا را ایجا میکنی؟ این خطاقه جوری نه جوری ایجا میکنی؟ هر نان با چقدر باشه؟ فعلا 210 گرم 210 گرم خمیرش هست نان پخته 165 گرم چطور باست؟ 210 گرم 265 گرم چطور؟ خشک میکنه نه؟ چه پخته میشه بیا که نقش نگاه رو نگاه ما سوره گرفته بود اینجا میرم اینجا دو عکس کارک دو اینجا کارک کارک اینجا 70 تا میگه اینجا من شیشه مردار کرد فرمش است چی دادت دیگه فرمش است برو هم خوبه پلیس این اونا مثلا دور برام من باشه دخه پیزای جور کردن شویش نگیره بازابی از جور کردن بگیرم خیلی جوره
میفهم افتم او اینا ما فقط یک طرف کامرا شما یک سعی بکنیم برداریم تو کار دوم تک کامرا بالا بود با شما یک سعی نه انشالله نمیفتم نه نه از برش میگیرم میگیره خارج 20 دقیقه با جور میشه کامرا کا جنجال ضرور نوردم خب نان وطنی سوالنا برام مدکبر من دیگه مگه در چی گیر اومده؟ مگه بستش کردم خودش کار بسته گرفتم بچه پلنگارش رقمی کردیم یک کنیم در اومد قبل
سیر کن نماز خواندن سلام علیکم بازو سلام میگه خلیفه ما چه کار خراب یک پره که در مرده خورم داخل شروع بچه که پیشی از بچه رو دیگه کار پیدا کنم بسیار میلیونر است که در این دو نفر تیکتوکی از بچه رو میلیونر است وام دیگه من خوشی زنگ زده شما خبیثا اصلا خواهی سلام دادن جایز نیچی میگه اولیو رو بخش اولیو رو بگو مایی کروایی تو باید ارزامی هست جنرال بگی که مجموع میگه چیز میگه موبایل اینه ایولا خوبستری اگر بسیار در برنامه موبایل خوبستر زیاد خودم شما میدی مگر فکرت باشه که سر حال اولادت که یتیم نمانند اول کوشی سیزی را میدی و مخونه که نو بیتی یعنی کالای افغانی و جتی کار نفت تیار کنید دست نگرست کالای افغانی چی را خرید خدایانتون است خوب نمایان که در بسیار تاید نامه وطنی سلیش دیگه جوی فقط یک سمپل میپسند اینجا اینجا فقط بسو پیره یک دخل بس کن ساج از دیدگان میباید هم تو فیلم بگی هم دراز سفری نامه زمین جان نه بیا تمام شد بیا از این مونده اونو میکشش از چون نه نه خوب شد این دیگه شون بکشه شش هفت از یارم از یارم دیگه خواست این بیخ دیگر خودش از Hola.